بسم الله الرحمن الرحیم. هستی بایسته. چگونه انسان همان است که باید باشد. خودشناسی عرفانی من. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. بسم الله الرحمن الرحیم. حق آمد و باطل رفت، باطل قرار بود که برود. خداوند. تقدیم به خودم. آزن نبرم که خود پرستی پستم، من عاشق بر هر آنچه هستم و آنگاه که دیگر نیست کسی. بسم الله الخیر الموجودین. مقدمه. از زمان حضرت آدم تا به امروز هیچ انسانی نتوانسته به این صراحت و حتی به صراحتی بسیار کمتر از این خود را بهترین انسان همه دورانها معرفی کند که من می کنم، و حتی شهامت این فکر و احساس را در نزد خودش هم لحظه ای نداشته است، تا چه رسد به اعلام آن شفاهاً و تا چه رسد کتباً حتی به یک نفر. من نخستین انسانی هستم که خودم را عالی ترین انسان همه دورانها می دانم و اعلام می دارم، زیرا یقین دارم. پس من تنها انسانی هستم که به خود یقین دارد و اصلا یقینی دارد. پس من تنها انسانی هستم که به یقین هستم، پس اصلا هستم. این تنها ادعایی است که عین اجابت و حقیقت است، و نیز منطقی قاطعتر و کاملتر و ذاتیتر و خداییتر و اجتناب ناپذیرتر و ساده‌تر و صادقانه تر از منطق این ادعا هرگز از هیچ انسانی بروز نکرده است که از من کرده است. من بهترین انسانم. ادعای من به خودی خود واضح ترین حجت درستی ادعای من است. هستم آنچه که هستم. باشد که شما نیز شهامت این ادعا را با صدای بلند بیابید، و نیز اینکه هر کسی در گذشته، حال و یا آینده تاریخ ادعای مشابهی نماید، آن کس نیز من بوده خواهم بود. آیا این بدان معناست که من خدا یا پیامبر یا امام یا برهمن یا ناجی موعودم؟ هرگز. من انسانم، و این بدان معناست که تاکنون هرگز انسان و انسانیت کشف و تعریف نشده بوده است. من کاشف انسانم. این ادعا یک ادعای ذاتی هر بشری است و هیچ کس تلاشی نمی کند الا به این امید که بتواند روزی این ادعا را محقق و بیان و عیان کند. ولی هرچه بیشتر تلاش می کند از ذات این ادعا بیگانه تر شده و نهایتاً آن را از یاد وجودش می برد. می دانید چرا؟ زیرا مسیر کاملاً وارونه ای را طی می کند. بنابراین من درست برخلاف کل حرکت بشر در طول تاریخ طی طریق کرده ام و به انسانیت رسیدم، یعنی همان امری که همه شبان روز از آن می گریزند. لذا من ضد بشر هستم، ضد تاریخ و ضد تمدن، و لذا بانی ارزش، معنا، اندیشه، احساس، جان و وجودی هستم که نطفه تمدن آینده بشر است. آنگاه که کل تاریخ تمدن کنونی بشر ریشه‌کن گردید و بشر بر آستانه نابودی قرار گرفت، آنگاه من فهم خواهم شد و یک بار دیگر به دنیا خواهم آمد و آدم تمدنی دیگر خواهم شد، تمدن علیین، و آن تمدن خدا بر روی زمین خواهد بود. 1. فردریک نیچه حدود 110 سال پیش، یعنی حدود 10 سال قبل از مرگش و در سرآغاز خاموشی بزرگ 10 سالش، کتابی نوشت که آخرین کتابش بود و به نام این است آن انسان، که عنوان دیگری هم داشت بدین معنا که چگونه انسان همان می شود که هست. ولی در ادای حق این واقعه شدیداً ناکام و ناتوان بود، و آن حق من بودم. و با این کتابی که پیش روی دارید تحققش را خواهید یافت که به مثابه جبران آن ناتوانی مقدسه نیچه در معرفی حقیقت بهترین انسان می باشد. البته نیچه در کتاب چنین گفت زرتشت به حدود حقیقت من که نامش ابر انسان یا زرتشت بود بسیار نزدیک شد، ولی بلا فاصله تردید نمود و در برزخی هولناک سقوط کرد. من اینک آن تردید را برطرف می کنم تا هم حق خود را ادا کرده باشم و هم نیچه را از برزخ رهانیده باشم.
زیرا نیچه دین عظیمی بر من دارد و